سلام به همگی دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز اومدم به موزه مردم شناسی واقع در مجموعه کاخ گلستان وسط شهر تهران. تأسیس موزه مردم شناسی به سالهای آغازین دوران پهلوی برمیگرده. فرمان تأسیس این موزه در سال 1314 شمسی توسط رضاشاه پهلوی صادر شده. پس از صدور این فرمان، کارشناسان جهت جمع‌آوری اشیا و لوازم زندگی مردم شهرها، روستاها و اقوام مختلف به نقاط مختلف کشور اعزام شدند. در مهر ماه 1316 یعنی 2 سال بعدش، پس از تلاش زیاد این موزه در ساختمانی واقع در خیابان بوعلی گشایش پیدا کرد و سپس به این کاخ ابیض تو مجموعه کاخ گلستان منتقل شد. موزه مردم شناسی کاخ گلستان یکی از قدیمی ترین و غنی ترین موزه های مردم شناسی در سطح کشوره. این موزه 2 طبقه داره و از بخش های مختلفی تشکیل شده. طبقه همکفش که بخش اداری و تالارهای نمایش هستش و طبقه دوم علاوه بر پوشاک مناطق مختلف ایران، پوشش مردان و زنان قاجار و موارد دیگر رو در معرض تماشای بازدیدکنندگان قرار میده. ممنون که لایک میکنید، سابسکرایب میکنید و کانال منو به دوستان خودتون معرفی میکنید.